این ویدیو پارت دوم و ادامه آموزش کیف پلکسی مرواریدیه که توی پارت اول تا اینجا با هم دیگه بافتیم و پیش رفتیم که الان میخوایم ادامه بافت و آموزش 2 مدل دسته این کیف رو با هم دیگه ببینیم. مرسی که با حمایت قشنگتون بهم انرژی میدین. بریم ادامه آموزش رو ببینیم. خیلی خوب، توی این مرحله از بافت برای ادامه بافتمون و قسمت بعدی بافت میخوایم این دوتا تیکه رو به همدیگه وصل کنیم. برای این کار تقریبا دوباره 150 سانت نخ جدا کنیم. داخل نختون یه دونه مهره بندازیم به این شکل. و حالا بچه ها ببینین از اون قسمت سومی بود که بافتیم که کل پلکسی رو در بر نگرفت. این دو تیکه رو از هر دو تا پلکسی میخوایم به هم دیگه وصل کنیم به این شکل. الان یه سر نخ رو ببینین، این مال این قسمت پلکسیه، این خونه و از اون پلکسی هم دقیقا همین خونه. این مهره های لب، این اولین خونه، این مهرهشون. خب یه سر نخ رو از این مهره و سر دیگه نخ رو دقیقاً از همین مهره قرینه اون سمت توی اون یکی پلکسی رد کنیم و بکشین حالا دو سر نخ رو. به این شکل میبینین این اون مهره است که اضافه کردیم و الان به این شکل شده. الان بین دو سر نخمون 3 تا دونه مهره هست. برای اینکه تبدیل بشه به یه خونه 4 تایی یه دونه دیگه مهره میخوایم به این شکل میندازین داخل یکی از سرای نختون، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ میبافیم. ببینین و با سر دیگه نخ میبافیم. همسر کنیم بچه هایتون نره و بعد بکشیم به این شکل. اولین خونمون از این قسمت از بافتمون که بافت رابط هست تشکیل شد. خونه بعد رو به چه شکل؟ بچه ببین الان یه نخ داریم به سمت راست و یه نخ داریم به سمت چپ. این نخ سمت راستی رو از این مهره کناریش و این نخ سمت چپی رو هم از این مهره کناریش رد میکنیم. به این شکل دوباره بین دو سر نخمون 3 تا دونه مهره هست. چند تا دونه دیگه مهره میخوایم؟ یه دونه مهره رو میندازیم داخل یک از سر نخمون، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ میبافیم. همسر کنین تا 3 تا خونه اول نخ جدیده و بعد بکشیم. به این شکل خونه دوممون هم تشکیل شد. بافت خونه بعد هم دقیقا مثل همین خونه قبلیه. نخ سمت راست از مهره کناریش، نخ سمت چپ از مهره کناریش رد میشه و با یه دونه مهره بافت میشه. به این شکل خونه سوممون هم تشکیل شد. بچه بافت این قسمت و بافت رابطمون به همین روتینه. همین روتین رو ادامه بدین، ببافین. من میبافم، جایی که نخم کوتاه شد میام که بهتون بگم چجوری نختون رو اضافه کنین و ادامه کار. خیلی خوب، ببینید بچه ها من انقدر رو از این رابط بافتم، اینجا نخم کوتاه شد، رد کردم و الان نخ جدیدم رو میخوام اضافه کنم. فلسفه اضافه کردن نخ جدیدم به این شکله که نختون رو جایی اضافه کنین که انگار قبل از اینکه رد کنین اونجا بودین و یک جوری باش رفتار کنین که انگار همون نخ قبلیتونه. الان نگاه کنین به این شکل. الان دوباره این نخ سمت راست، نخ سمت چپ از مهرهای کناریش رد میشه و با یه دونه مهره باف میشه و میره تا انتها. من میرم این رابط رو تموم کنم و بعد میام بهتون بگم که در مرحله بعد چی کار کنیم. خیلی خوب بچه ها، ببینین من این رابط رو بافتم، به این شکل شده. الان میخوایم با هم دیگه اون پلکسی داخلم رو کشش رو برداشتم و الان میخوام مرحله بعد رو ببافم که دسته های کیفمونه. بریم سراغ مرحله بعد. خیلی خوب، برای بافت دسته کیفمون تقریبا 150 سانت نخ جدا کنین و داخل نختون 4 تا دونه مهره بندازین. به این شکل چهارم بگیرین تو دستتون به این شکل و با سر دیگه نخ همسر کنین و ببافین. به این شکل اولین خونمون تشکیل شد. خونه بعد به این شکلی که داخل یک از سرای نختون 3 تا دونه مهره بندازین. سومی رو تو دستتون نگه دارین و با سر دیگه نخ
همسر کنیم و ببافیم. به این شکل دومی خونمون هم تشکیل شد. خونه بعد به چه شکله؟ بچه ببینین اینجا یه نخ پایین دارین به سمت بافت و یه نخ بالا دارین به سمت خارج بافت. این نخ پایین رو از این مهره کناریش رد کنین. و اینجا داخل نخ بالاتون 2 تا دونه مهره بندازین و ببافین. دومی رو دستتون نگه دارین و با سر دیگه نخ همسر کنین و بکشین. این هم از سومین خونه. برای بافت خونه چهارم دوباره نخ پایین رو از مهره کناریش رد کنین. داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره بندازین و ببافین. به این صورت. اینجا دیگه لازم نیست همسر کنین، تا 3 تا خونه اول کافی بود و الان نختون به ثبات نسبی رسیده. اینم از خونه بعدی. الان میخوایم آخرین خونه از این قسمت رو ببافیم. اینجا نخ پایین رو علاوه بر این مهره کناریش از این مهره هم رد میکنیم. به این شکل. الان بین دو سر نختون 3 تا دونه مهره هست. بافت این خونه 4 تایی رو با 1 دونه مهره اتمام میرسونیم و بندازین داخل یک از سرای نختون، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ ببافیم. به این شکل اولین تیکمون تشکیل شد. بچه‌ها در ادامه میخوایم هی این شکلی مکعب رو هم دیگه ببافیم و اون چیزی که میخوایم رو به دست بیاریم. الان میخوایم شروع کنیم به بافت مکعب بعدی. واسه شروع بافت مکعب داخل یک از سرای نختون 3 تا دونه مهره میندازیم، فرقی نداره کدوم. به این شکل سومی رو دستتون نگه میدارین و میبافین. به این صورت اولین خونه از مکعب دوممون تشکیل شد. در ادامه ببینین دوباره یه نخ پایین داریم به سمت بافت و یه نخ بالا داریم به سمت بیرون بافت. اینجا نخ پایین رو از این مهره کناریش رد کنیم. به این صورت حالا 2 تا دونه مهره بندازین داخل نخ بالا و ببافین. این از خونه دوم از مکعب دوم. خونه سوم هم از مکعب دوم رو هم به همین منوال نخ پایین رو از مهره کناریش رد میکنیم. داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره میندازیم و میبافیم. اینم از خونه سوم از مکعب دوم. رسیدیم به خونه آخر از مکعب دوم. برای بافت خونه آخر از مکعب نخ پایین رو علاوه بر مهره کناریش از این مهره هم رد میکنیم. در مجموع از 2 مهره. به این شکل و الان با 1 دونه مهره بافت این مکعب رو به پایان میرسونیم. به این صورت مکعب دوممون هم تشکیل شد. بچه‌ها همین روال رو ادامه بدید. دقیقاً همین روتینی که روی این مکعب دوم اجرا کردیم از اولین خونه تا آخرین خونش تا وقتی که تشکیل بشه همین روند رو ادامه بدین. منم ادامه میدم تا جایی که نخم کوتاه شد. نخم رو رد میکنم و میام بهتون بگم چجوری ادامه کار رو بریم. خیلی خب بچه‌ها، من نخم به 15-20 تا آخرش رسید رد کردم، بریدم و الان به این شکل شده. من الان 6 تا دونه مکعب رو هم دیگه بافتم. الان برای ادامه کار و اضافه کردن نخ جدید دیگه فلسفه‌اش رو فکر کنم متوجه شدیم. فلسفه به شکلیه که وقتی که نختون رو میخواین اضافه کنین باید به یاد بیارین که قبل از اینکه نختون رو رد کردین کجا بودین. این شکلی فرض کنیم مثلا من این مکعب رو بافتم، این خونه آخرش بوده و اینجام نگاه کنین این شکلی. خب الان فرض کنین این همون نخ قبلی است که میخوایم الان شروع کنیم مکعب جدید رو که 3 تا دونه مهره میندازیم داخل یک از سرای نخمون و شروع میکنیم به بافت مکعب و ادامه کار. فقط حواستون باشه نختون جدیده تا 3 تا خونه اول همسر کردن یادتون نره. من میرم میبافم تا 18 تا خونه. وقتی که خونه آخرم رو 18 رو بافتم میام تا بهتون بگم که در ادامه چی کار کنیم.
خیلی خب بچه ها، ببینین من انقدر طول دادم به این ستونم، مکعب بافتم. الان 18 تا مکعب روی هم دیگه بافتم. الان برای ادامه میخوام اینو دایره شکل کنم، این دو سمت رو به هم بچسبونم. ببینید بچه من اینجا نخم بلنده، همونجوری که داشتم میبافتم. اگه شما نختون اینجا کوتاه شده، رد کنین نختون رو و بعد نخ جدید رو به یکی از این مهره های این خونه 4 تایی اضافه کنین. خب الان بچه‌ها، حالا نخ اضافه کردین یا با همون نختون که دارین ادامه میدین، ببینین این دوتا خونه 4 تایی ما میخوایم به این شکل وصل کنیم که در انتها یه حالت دایره به ما بده. خب ببینین الان دو سر نخ من داخل این مهره هست که شما باید بیاین این دوتا رو بزنین رو هم دیگه و بعد ببینین قرینه این اونور کدومه. خب قرینه اون مهره که الان نختون داخلش قرار داره. خب واسه من همونجوری که میذارم میشه این. الان کاری که باید بکنم چیه؟ اینه که یه دونه مهره برداریم و بندازیم داخل یکی از سرای نختون. من این نخ سمت چپم رو انتخاب میکنم، داخلش نخم رو میندازم، مهرم رو میندازم و حالا همین نخم که داخلش مهره هست رو از اون مهره قرینه این ور که پیدا کردم رد میکنم. به یه شکل رد میکنم که بیاد به سمت اون یکی سرنام کنید، از این ور به سمت اونجا. و حالا باید بکشید، محکم بکشید بچه ها. و همینجور که میکشیم به این شکل. بچه الان شاید گیج بشین نفهمین دارین چه کار میکنین، ولی به این شکل میشه. و الان بین دو سر نختون 3 تا دونه مهره هست. دوباره یه دونه مهره برمیداریم و اینجا بافت‌ها رو با بافت گرهی بزنین، چون همینجوری که میبینین اینجوری همدیگر میکشن. بافت گرهی باعث میشه که اینا مستحکم‌تر باشن. الان داخل اون سر نختون که یه دونه مهره‌تون رو انداختین، این شکلی بافت گرهی میزنین و محکمم بکشید. محکم بکشین. حالا بچه یه نخ سمت راست، یه نخ سمت چپ. اینجا یکم سخته واسه من که به شما نشون بدم، ولی الان باید بیاین نخ سمت راست رو از مهره کناریش رد کنین و نخ سمت چپ رو از مهره کناریش، که هر کدوم متعلق به اون دوتا خونه 4 تایی بود که یکیش این سر بود یکیش اون سر. ببینید اولا گره‌تون رو یادتون باشه که بیارین داخل مهره. واسه من میشه اینجا، نگاه کنی، این راستیه، این چپیه که داخل کاره. خب رد میکنم و حالا دوباره اینجا بازم شما نمیبینینه، ولی اینه، نگاه کنین چرا نبینین. این 1 2 3 این 3 تا بین نخمون قرار داره. پس یه دونه دیگه میخواد تا بافتمون تبدیل بشه به یه خونه 4 تایی. دوباره بافت گرهی میزنین و میکشین. به این شکل دوباره گره رو میاریم وسط مهره. اینجا دوباره میخوایم خونه بعدی، خونه سوم رو تشکیل بدیم. اینجا هم دوباره اینجا میتونید راحت ببینید اینجا نخ سمت راست، نخ سمت چپ. نخ سمت راست از مهره کناریش، نخ سمت چپ هم از مهره کناریش که این باشه رد میکنیم محکم به این شکل. و دوباره بین دو سر نختون 3 تا دونه مهره هست. برای تبدیل شدن به خونه 4 تایی یه دونه دیگه مهره میخواد. میندازین داخل سر نختون، بافت گرهی میزنیم و محکم میکشیم. به این شکل میبینین. الان اینجا قرار خونه آخر رو ببافیم و اینجا قرار نیست مهره اضافه کنیم. میبینین این 4 تا مهره که از فاصله با هم دیگه قرار دارن، این 4 تا قراره کنار هم دیگه بشن. اینا اگه کنار هم دیگه قرار بگیرن میشن اون خونه آخرمون. و کاری که ما اینجا باید بکنیم اینه که نخمون رو از این 4 تا مهره رد کنیم و بکشیم محکم تا این 4 تا مهره یکم بیشتر به هم نزدیک بشن. کم بکشین تا جایی که میتونین. میبینین
همینجور باید محکم بکشین. هر چقدر کشش دستتون بیشتر باشه اینا قشنگتر به هم وصل میشن. حالا این سرنخ من نسبتا کوتاه شد دیگه. من بین اینو میذارم اینور که بعد رد کنم بین کل کار و حالا با اون یکی دوباره استفاده میکنم با اون یکی سرنخم و بازم بین این 4 تا مهره میرم. حالا به این شکل. حالا این 2 سرنخ رو دیگه بین کل کار بین رد کنین تا قشنگ مستحکم و اینا بشه و بعد بیاین که با هم دیگه ادامه کار رو بریم. خیلی خب بچه ببینین به این شکل این دسته ما تشکیل شد. میبینین؟ حالا میخوایم اینو وصل کنیم به کیفمون. ببینین من اون یکی سمت رو وصل کردم به این شکل. حالا میخوایم با هم دیگه این سمت رو وصل کنیم. خب بچه ببینیم واسه این کار ما اینو میخوایم الان به اینجا وصل کنیم. خب من میخوام از این 3 تا خونه وصلش کنم به این 3 تا خونه کیفمون. برای این کار من باید 3 تا خونه تقریبا وسط اینجا رو پیدا کنم. خب که از این 2 طرف شروع کنین شمردن از این ور و از این ور. نکنین 1 2 3 4 5 6. ببینین اینجا 4 تا خونه اینجا این وسط موند. خب که یک از این که 3 تاشو باید جدا کنین. من این 3 تا رو انتخاب میکنم. این 3 تا، این 1 2 3 و میخوام الان من علامت بزنم. بذارین علامت بزنم که گمش نکنین. این خونه این خونه این خونه. میخوام اون دسته دایره‌ای شکلم رو به این 3 تا خونه وصل کنم. اینجا رو دقیقاً هر جوری که من میرم با هم پیش برین که اشتباهی نکنین. برای شروع تقریباً 150 سانتی جدا کنین و حالا اینجا هم اون 3 تا خونه‌ای که میخوایم به این 3 تا خونه اینجا وصل کنین رو مشخص کنین که گم نکنین. اینو روی هم قرار بدین، مماسشون کنین با اون 3 تا خونه‌ای که انتخاب کردین از کیف. واسه من میشه این وسطیه است، این چپیه، این راستیه. این 3 تا علامتشون میزنم به این شکل و حالا شروع میکنیم. ببینید در وهله اول از این خونه چپی شروع میکنیم. نختون رو بیارین و وارد این مهره لب از این خونه چپ کنیم به این شکل و حالا یه دونه مهره بندازین داخل این نخ سمت راستتون به این صورت. و حالا بچه ها اینجا این خونه سمت چپ رو شروع کردیم دیگه. اینجا هم اون چپیه رو پیدا کنیم که میشه اینجا این. بذارید من اینجا هم علامت بزنم. خب حالا اینجا اون چپیه میشه این خونه که این مهرش هم هست. حالا دقیقا همون نختون که مهره داخلش هست رو از این خونه چپی کیف از این مهرش رد کنی. به این شکل. الان بین 2 سرنخمون 3 تا دونه مهره هست. با یه دونه مهره میبافیم. اینجا بچه مهرهایی که اضافه میکنیم یا یه دونه است یا هیچیه واسه اینکه بافت هر خونه تکمیل شه. حالا اینجا یه دونه اضافه میکنیم به سرنخمون، فرقی نداره کدوم، و میبافیم. ببینید به این شکل اولین اتصال رخ داد. حالا از این بر بیارینش این شکلیش کنین. اینجا ببینین یه نخ سمت راست دارین، یه نخ سمت چپ. هر کدوم رو از مهره کناریش رد کنین. این نخ سمت راست من یا همون نخ پایین من رو مهره کناریش میشه کجا؟ میشه یکی از اون مهره‌های خونه سمت چپی که از روی کیف انتخاب کردم. رد میکنم، میکشم و اون نخ سمت چپم یا نخ بالام چی میشه؟ این مهره از دسته دایره شکلم. این مهره نکنیم ما این خونه رو شروع کردیم
این مهره این زیرش میشه. به این شکل. بذارین از این زاویه هم نشونتون بدم. به این شکل. الان که نگاه کنین بین دو سر نختون 3 تا دونه مهره است. اینجا هم دوباره با یه دونه مهره میبافیم. همسرم کنین یادتون نره نخ جدیده و بعد بکشین. به این شکل این خونه جدید هم تشکیل شد. حالا میریم پشت کار. بذارین به این شکل. اینجاییم الان. اینجا باید نخ سمت راست رو از مهره کناریش و نخ سمت چپ رو هم از مهره کناریش رد کنیم. به این شکل. الان دوباره بین دو سر نخم 3 تا دونه مهره هست. با یه دونه مهره بافتم رو تکمیل میکنم. این دو یه سر نخ فرقی نداره کدوم و با سر دیگه نخ همسر میکنم و بعد میکشم. این شکل. اولین خونمون اتصالش رخ داد. بهتون گفتم اینجا قراره 3 تا خونه متصل شن، اینجا رابط باشن. الان اولین خونه تقریبا تموم شد، هنوز تموم نشده. شما میدونین هر مکعب 4 تا جهت داره. الان رسیدیم به 4مین خونه، ولی اینجا لازم نیست مهره اضافه کنیم. ببینین این 4 تا مهره کدومان؟ اینن که الان کنار همن ولی به همدیگه متصل نیستن. کاری که الان باید بکنید اینه که این دو سر نخ رو رد کنین که اینا این 4 تا مهره به همدیگه با اتصال نخ متصل شن. برای این کار من این نخ رو از این مهره و این مهره رد میکنم. اینم مهمه که کجا رد میکنین، چون باید برسیم به یه مهره‌ای که میخوایم ادامه کار رو بریم. پس مثل من بریم. میبینین رد کردیم. هر دو سر نخ الان به این مهره رسیدن. اون 4 تا مهره هم کنار هم دیگه قرار گرفتن و الان ما اینجاییم. این خونه به این خونه از دسته وصل شد. حالا میریم سراغ خونه بعد، خونه وسط که وصل شه به این خونه بالایی و قرینه‌اش از روی دسته. برای این کار الان این دو سر نخ رو، نخ سمت راست رو از مهره کناریش، نخ سمت چپ رو از مهره کناریش رد کنیم. به این شکل و حالا با یه دونه مهره ببافیم به این صورت. حالا میریم جهت بعدی. اینجا بچه ها این سر نخ سمت راست رو و چپ رو باید از مهرهای کناریشون رد کنیم. این راستیه میشه از این مهره که متعلق به همون خونه وسط روی کیفه رد کنیم. نخ سمت چپ رو هم از این مهره. خب حالا دوباره با یه دونه مهره میبافیم به این شکل. اینجا اتصال خونه دوممون هم تقریبا تکمیل شد. الان دوباره رسیدیم به اینجا که چی؟ 4 تا مهره کنار همن ولی به هم دیگه با اتصال نخ متصل نیستن. خب برای این کار دوباره این سرنخ رو از این مهره، این مهره، این مهره و در نهایت این مهره رد کنیم. به این شکل الان یه دور زدیم و این نخ هم دوباره رسید به اینجا. حالا میخوایم خونه سوم رو وصل کنیم. برای این کار نخ سمت راست رو از این مهره و نخ سمت چپ رو هم از این مهره رد میکنیم. و اینجا هم دوباره با یه دونه مهره میبافیم. این شکل میریم جهت اونوری. اینجا دوباره نخ سمت راست رو از این مهره کناری که متعلق به همون خونه سمت راستیمون هست از روی کیف و این نخ سمت چپ رو از این مهره کناری و یه جوره بالاییش رد میکنیم.
به این شکل و دوباره با یه دونه مهره میبافیم. به این شکل اینجا هم رسیدیم به آخرین قسمت اتصال. الان دوباره این 4 تا مهره کنار همن بدون که به هم دیگه متصل باشن. باید بیاین اینجا نختون رو از این مهره این مهره این مهره و دوباره این مهره رد کنین و یه دور بزنین. و این سر نخ رو هم یه دور میزنیم دوباره تا برسیم به اینجا. الان دیگه کارمون تموم شده بچه‌ها. فقط هی باید محکم کاری کنین، هی نخاتون رو رد کنین از همه جا تا این قشنگ اتصال اتفاق بیفته و محکم بشه. حالا میتونین همین دو سر نخ رو برین روی همین اتصالای جدید اینجا برین رد کنین مهار کنین تا محکم بشه و قشنگ اتصال اتفاق بیفته. من میرم دو سر نخم رو رد کنم بین کار و بعد میام پیشتون. خیلی خوب، اینم از اتصال. بچه شما اون طرف رو هم وصل کنین و این از دسته مدل اولمون. من هر دو دسته رو دوست دارم خب، ولی سلیقه من مدل دومه. من اینو آموزش دادم چون توی اینترنت زیاد بود، گفتم که شاید دوست داشته باشین یاد بگیریم، ولی سلیقه من مدل بعدیه که قرار آموزش بدیم. شما توی کامنت ها واسم بنویسین که کدوم سلیقتونه و اینکه بریم سراغ مدل دوم. خیلی خوب بچه‌ها، برای بافت دسته کیفمون ببینین این دهانه ورودی کیف من رو ببینین. خب از اونجایی که اینجا رو ببینید، دقیقا همین رو بذارین جلوتون، از اونجایی که دیگه این رابط رو نداریم که واسه من میشه این خونه، خب اون برم دقیقا همین رو پیدا کنین و حالا باید اینجا اون خونه این وسط، مال من وسط نداره ولی خب حالا ببینین نگاه کنین، بشمارین از این دو طرف یکی یکی خونه رو بیارین بالا. یه خونه، دو خونه، سه خونه، بذارین 4 خونه، 5 خونه، 6 خونه، 7 خونه. این 2 تا خونه وسط منه. من اگه شما دقیقا خونه وسط دارین که یکیشو انتخاب کنین. من یکی از اینا رو انتخاب میکنم و حالا واسه مثال این، خب بعد این خونه نه، این خونه زیریش اینجا نخم رو میندازم داخل این خون، این مهره و حالا میخوام از اینجا شروع کنم. برای شروع 3 تا دونه مهره بندازین داخل یک از سرای نختون، فرقی نداره کدوم. به این شکل سومی تو دستتون نگه دارین و با سر دیگه نخ همسر کنین و بکشین. به این شکل. این اولین خونه که این شکلیه. خب برای بافت خونه بعد بچه‌ها اینجا یه نخ پایین داریم به سمت کیفتون و یه نخ بالا داریم به سمت بیرون کیفتون. این نخ پایینیه رو از مهره کناریش که دقیقاً میشه همین مهره از همون خونه‌ای که انتخاب کردیم و شروع کردیم. به این شکل. و حالا 2 تا دونه مهره بندازین داخل نخ بالاتون رو ببافین. به این شکل. همسر کنین و بکشین. دومی خونمون هم تشکیل شد که یه همچین شکلی داره. خیلی خوب، دوباره اینجا نخ پایینتون رو از مهره کناریش که میشه دقیقاً این مهره از همون خونه اولیه که انتخاب کردیم و شروع کردیم. به این شکل و اینجا دوباره داخل نخ بالاتون 2 تا دونه مهره بندازین و ببافین. به این شکل از خونه سوممون میرسیم به خونه آخر از این قسمت. واسه این کار ببینین این نخ پایینتون که به سمت کیفتون هست رو از مهره کناریش اینجا میشه. خب دقیقا همین که بهتون نشون میدم از همون مهرهای خونه اول بود که شروع کردیم و انتخاب کردیم. از این رد میکنیم و بعد از این مهره
این شکل و حالا بین دو سر نختون 3 تا دونه مهره هست. با یه دونه مهره بافت رو تکمیل میکنیم و میکشیم. اینجا دیگه لازم نیست همسر کنیم. به این صورت اولین تیکه از که میخواستیم تشکیل شد. این اولین مکعب. خب حالا میخوایم بریم ادامه کار. بچه برای ادامه شما باید دو سر نختون رو برسونین به، نگاه کنین، یکی از این مهره‌های این وجه از مکعبتون. خب که من الان اینجا میخوام برسم به این مهره که از این وجه مکعبم باشه. برای این کار این نخم رو باید از این مهره رد کنم و این نخم رو از همین مهره کناریش. این سر نخم رسید به این شکل و حالا اون یکی سر نخم به این صورت. الان هر دو سر نخ من رسید به یکی از این مهره‌های این وجه از مکعبم از این خونه 4 تایی. حالا اینجا میخوایم شروع کنیم به بافت. اینجا میخوایم دقیقاً همین مکعبی که اینجا بافتیم رو اینجا هم ببافیم. برای شروع این مکعب باید 3 تا دونه مهره برداریم بندازین داخل یکی از سرای نختون، فرقی نداره کدوم. سومی رو تو دستتون نگه داریم و ببافیم. به این شکل اولین خونه از این مکعبمون تشکیل شد. خونه بعد رو به چه شکل؟ الان ببینیم بچه، اینجا یه نخ پایین داریم به سمت کیف و یه نخ بالا داریم به سمت بیرون کیف. این نخ پایین رو از این مهره کناریش، این مهره که میشه همین مهره از این خونه‌ای که شروع کردیم این تیکه رو رد کنیم و داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره بندازین و ببافین. این شکل دومین خونه از مکعب دوممونم تشکیل شد. الان دوباره بعد نخ پایین رو از این مهره کناریش رد کنیم. و دوباره 2 تا دونه مهره میندازیم داخل نخ بالا و میبافیم. به این شکل. و الان رسیدیم به خونه آخر از این مکعب. اینجا باید نخ پایین رو علاوه بر این مهره کناریش از این مهرم رد کنیم، در مجموع از 2 تا مهره. و الان بین دو سر نخمون 3 تا دونه مهره هست. با یه دونه مهره بافت این قسمت رو به پایان میرسونیم. به این شکل. دومین مکعبمون هم تشکیل شد. الان از اینجا به بعد همین شکلی هی مکعب روی مکعب بافیم. خب الان واسه شروع مکعب باید چیکار کنیم؟ بگید ببینم. دقیقاً 3 تا دونه مهره بندازین داخل یک از سرای نختون، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ ببافین. به این صورت اولین خونه از مکعبمون تشکیل شد. برای بافت خونه بعدی نخ پایین رو از مهره کناریش رد کنیم و داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره بندازین و ببافین. به این شکل دومین خونمون هم تشکیل شد. خونه سوم رو هم به همین منوال نخ پایین رو از این مهره کناریش این مهره رد کنین و با 2 تا دونه مهره ببافین. شکل. اینم از سومین خونه از این مکعب. خونه آخر از مکعب رو هم به همین شکل، ولی اینجا نخ پایین رو علاوه بر این مهره کناریش از این مهرم رد میکنین، در مجموع از 2 مهره. به این شکل. و حالا یه دونه مهره برمیداریم میندازین داخل یکی از سرای نختون، فرقی نداره کدومو، میبافین. اینم از سومین مکعب. بچه همین روال رو ادامه بدین. هی مکعب روی مکعب من میبافم، هر جا نخم کوتاه شد میام بهتون بگم که چجوری
نخ جدید اضافه کنین و ادامه کار. خیلی خب بچه ها ببینین من تا اینجا رو بافتم، میبینین؟ و حالا میخوام نخم کوتاه شد 15-20 سانت تا آخر شد، رد کردم بریدم و الان میخوام ادامه کار رو برم. برای ادامه دوباره یه مقدار نخ بردارین و فلسفه اضافه کردن نخم به این شکله که فرض کنین نخ قبلیه، قبل از اینکه نختون رو رد کنین نختون کجا بوده؟ فرض کنین این آخرین خونه از مکعب آخرتون بوده، این شکلی بافتین و الان آماده بافت مکعب جدیده. فرض کنین این نخ قبلیتونه، الان بس 3 تا دونه مهره بندازین داخل یک از سرای نختون و شروع کنین به بافت مکعبای بعدی. همین منوال رو بعد ادامه بدین تا جایی که خودتون دوست دارین. من میخوام این شکلی بیاد بالا و برسه دقیقاً قرینه این سمت اون سمت. من میبافم همینجور ادامه میدم، من میبافم و اون طرف که رسیدم میام که با هم دیگه کار رو ادامه بدیم. خیلی خب بچه ها، من به این شکل شد دسته ای که بافتم. نکنین 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 تا خونه بافتم دیگه. طولش به اندازه خودتونه دیگه، میتونین بیشتر ببافین. و الان نگاه کنین این بعد بیاد دقیقاً قرینه همون خونه ای که این بر انتخاب کردیم و شروع کردیم به بافت. خب فقط اینجا من میخوام چیکار کنم؟ اینجا میخوام قفلم رو بیارم و میخوام اینجا روی این خونه که قرینه همون خونه اونوری هست قفلم رو بس کنم. این سمت از قفلم رو، این که داخل رفته هست، رو به این ور و این سر بیرون زده از قفلم رو به این خونه آخر به اینجا وصل کنم و این شکلی به هم دیگه متصل شن. نحوه اتصال رو هم توی یه ویدیو واسهتون کامل گذاشتم که الان لینکش رو میذارم اینجا، کاورش هم اینجاست، میتونین برین نگاه کنین و بر اساس اون وصل کنین. من میرم وصل کنم و بعد میام پیشتون تا ادامه این کار رو بریم. خیلی خب بچه‌ها ببینین من این شکلی قفل رو وصل کردم که وقتی میبندینش این شکلی میشه. خب یه همچین شکلی که حالا دیگه به سلیقه خودتون میتونین بلند و کوتاش کنین. من میخوام واسه کیفم یه بند بلندم بذارم که واسه این کار 2 تا مدبر دارم اینجا از این حلقای بازشونده است که من الان این رو میندازم این سمت داخل این خونه وسط این بر و اون یکی رو هم دقیقاً قرینش این بر به این شکل. و زنجیر دارم که به 2 سر زنجیرم مدبر وصل کردم. زنجیر میتونین بخرین و 2 تا دونه مدبرم میتونین بخرین، بعد زنجیرتون باز کنین و مدبرها رو بس کنین. آموزش اتصال زنجیر به مدبر رو هم توی کیف مدل هلال دادم که الان لینکش رو میذارم. اینم کاورش میتونین ببینین که به این شکل در اومد. الان میتونین همینو بگیرین دستتون یا با زنجیر هم روی شونتون استفاده کنین. من اینو ور نمیدارم دیگه، کاملش رو توی اینترو دیدین، توی اینترو. و چون که الان ور دارم نور رینگ لایت هم میخوره تو صورتتون، چشمتون اذیت میکنه، ولی خب اینو الان بعد بردارین و دیگه کارتون تموم شده. اینم از این آموزش بچه‌ها. قبل از اینکه این ویدیو رو تمام کنیم، اگه از بافت این کیف لذت بردین بهتون پیشنهاد میکنم این مدل 2 تا مدل کیفمون رو هم امتحان کنین، ببافین. که از این آموزش لذت بردین خوشحال میشم که چنل رو سابسکرایب کنین، لایک کنین، کامنت بذارین، نظراتتون رو بنویسین. خلاصه که هر جور که میتونین بهم انرژی بدین تا منم با انرژی بیشتری واسهتون ویدیوهای بیشتری بذارم. مرسی که ویدیو رو تا آخر تماشا کردین. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.